به نام خالق هستی، پدر پولدار، پدر بی پول. فصل 8. غلبه بر موانع پیروزی. افراد پس از آنکه مطالعه کردند و از نظر مالی باسواد شدند، باز هم ممکن است سر راهشان با موانعی مواجه شوند که از دستیابیشان به استقلال مالی جلوگیری می کند. 5 دلیل مهم وجود دارد که چرا افراد باسواد از نظر مالی باز هم نمی توانند مقدار دارایی‌های ستون دارایی‌هایشان را افزایش بدهم. ستونهای دارایی که می تواند مبالغ در گردش هنگفتی برای آنها به ارمغان بیاورند. ستون دارایی هایی که به آنها امکان داشتن زندگی را بدهد که همیشه آرزویش را داشته اند، به جای اینکه زندگی داشته باشند که در آن تمام وقت برای پرداخت هزینه های قبوض و صورت حساب ها کار کنند. 5 دلیل عمده عبارتند از 1. ترس، 2. بدبینی، 3. تنبلی، 4. عادات بد، 5. تکبر. دلیل شماره 1. غلبه بر ترس از دست دادن پول است. من هرگز شخصی را ملاقات نکردم که بابت از دست دادن پولش خوشحال باشد و در تمام سالهای زندگیم نیز هرگز ثروتمندی را ندیدم که حتی برای یک بار هم شده پولش را از دست نداده باشد. اما در عوض افراد بی پول و بی شماری را دیدم که در زندگیشان حتی 1 10 سنتی هم از دست ندادند. آنها به این میگویند سرمایه گذاری. ترس از دست دادن پول واقعیت است و همه حتی ثروتمندان هم آن را دارند. اما مشکل اصلی ترس نیست، بلکه مواجهه شما با ترس است که مشکل آفرین می شود. طرز برخورد شما با از دست دادن پول است که مهم است. شکل مواجهه شما با شکست است که می تواند در زندگیتان تفاوت ایجاد کند. این موضوع هم نه فقط در رابطه با پول، بلکه در مورد هر چیزی در زندگی مصداق دارد. تفاوت عمده میان ثروتمندان و افراد بی پول همین طرز مواجهه آنها با ترس از دست دادن پول است. طبیعی است که وقتی پای پول وسط می آید آدم بترسد و شجاعتش را از دست بدهد. باز هم با این حال می توان پولدار شد. همه ما در فلان مورد قهرمانیم و در فلان مورد دیگر ترسوییم. همسر دوست من پرستار اتاق فوریت‌های ویژه است. او وقتی خون می‌بیند سریع دست به کار می‌شود، اما وقتی حرف از سرمایه گذاری می‌شود وی فرار می‌کند. من وقتی خون می‌بینم فرار نمی‌کنم، بلکه غش می‌کنم. پدر پولدارم ترس‌هایی که درباره پول وجود دارد را می‌شناخت. وی میگفت بعضی ها از مار میترسند، بعضی ها هم از امکان از دست دادن پول میترسند. هر دوتای اینها ترس است. راه حل که وی برای غلبه بر این ترس ارائه میداد این قطعه شعر کوچک بود: اگر از خطری متنفری و نگران، سریعتر دست به کار شو. بانک ها هم به همین دلیل به افراد توصیه می کنند پسنداز کردن را از سنین کم عادت خودشان کنند. اگر از سنین پایین شروع کنید، ثروتمند شدن آسان است. من نمیخواهم در مورد این موضوع الان بحث کنم، اما بین شخصی که از 20 سالگی دست به پسنداز میزند با کسی که از 30 سالگی شروع می کند تفاوت زیادی هست. تفاوتی که بسیار چشمگیر است. می‌دانیم که یکی از عجایب جهان بهره مرکب است. گفته می شود که معامله جزیره منتهن یکی از بزرگترین معاملات تمام تاریخ بوده است. نیویورک را در مقابل ظلم زیمبوهایی که $24 بیشتر نمی‌ارزیدند فروختند.
با این وجود اگر آن $24 جایی سرمایه گذاری می شد، با 8% سود سالیانه $24 در سال 1995 بیشتر از $28 تریلیون می ارزید و منحتن را می شد با اضافه پولی که برای خرید بیشتر قسمت‌های لس آنجلس صرف شده بود دوباره خرید، مخصوصاً با در نظر گرفتن قیمت املاک در سال 1995. همسایه من در یکی از شرکت‌های بزرگ کامپیوتری کار می‌کند. او 25 سال سابقه کار دارد. ظرف 5 سال آینده وی در حالی بازنشسته می‌شد که $4 میلیون در طرح بازنشستگی 401 کی خود پسنداز دارد. وی قسمت اعظم پسندازش را در شرکت‌های سرمایه‌گذاری سودآور خوابانده است و بعداً قرار است آن را تبدیل به اوراق قرضه و بهادار دولتی کند. وقتی بازنشسته بشود تازه 55 سال دارد و گردش سرمایه‌اش در سال $300,000 خواهد بود که از حقوقش هم بیشتر است. پس می‌بینید که حتی اگر هم از ضرر کردن یا خطر کردن بترسید، باز هم می‌شود پولدار شد. اما حتما باید از سنین جوانی شروع کنید و برای بازنشستگیتان از همون موقع طرحی بریزید و باید برنامه ریزی مالی را استخدام کنید تا به کارش اطمینان داشته باشید. تا قبل از انجام هر نوع سرمایه گذاری راهنماییتان کنم. اما اگر وقت زیادی تا بازنشستگیتان نمانده یا می‌خواهید زود بازنشسته شوید چه؟ آن وقت چطور با ترس از دست دادن پول کنار می‌آیید؟ پدر بی پول من از هیچ کاری نکرد و صرفاً از بحث در مورد این موارد هم خودداری می‌کرد. اما پدر پولدارم به من توصیه می‌کرد مثل یک تگزازی به قضیه نگاه کنم. وقتی میگفت من عاشق تگزاس و آدمهایش هستم، در تگزاس همه چیز بزرگ است. اگر تگزاسی ها در چیزی برنده بشوند، حتما پیروزیشان را بزرگ است. اگر هم ببازند، باز هم شکستشان بزرگ است. از او پرسیدم یعنی آنها از باختن خوششان می آید؟ وی گفت من منظورم این نبود. هیچ کس از باخت خوشش نمی آید. تو به من یک بازنده خوشحال نشان بده تا من برای تو یک نفر را پیدا کنم که حاضر باشد ببازد. منظور من دیدگاه تگزاسی ها نسبت به خطر پاداش و شکست است. منظورم مواجهه آنها با زندگی است. آنها بزرگ زندگی می کنند و مثل بسیاری از دوروبری های ما نیستند که وقتی حرف پول وسط می آید مثل سوسک رفتار می کنند. سوسک ها از اینکه کسی نور رویشان بیندازد می ترسند. آنها اگر فروشنده خاروبار فروشی 1/4 پولشان را کم بدهد شیون و زاری می کنند. پدر پولدار به توضیحاتش اینگونه ادامه داد. آنچه که من بیشتر از هر چیزی می پسندم دیدگاه تگزاسی هاست. آنها وقتی می برند افتخار می کنند و وقتی می بازند لاف می زنند. آنها ضرب المثلی دارند که می گوید اگر قرار است ورشکست بشوی باید ورشکستگیت بزرگ باشد و نباید اغراق کنی که یک پنی ورشکست شده ای. بسیاری از افرادی که دور و بر ما هستند آنقدر از ضرر کردن می‌ترسند که یک پنی هم حاضر نیستند از دست بدهند. او مدام به من و مایک میگفت که دلیل اصلی عدم موفقیت در امور مالی این است که بسیاری از افراد بیش از حد محتاطانه جلو می‌روند. وی میگفت آنها آنقدر از ضرر کردن می‌ترسند که دست آخر هم ضرر می‌کنند. فرنک تارکوند که زمانی بازیکن بزرگی در خط حمله در لیگ NFL بود، همین جمله پدر پولدار را به این شکل بیان کرده است: برنده شدن یعنی ترسی از باخت نداشتن. من در زندگی شخصی خودم متوجه شدم که پیروزی به دنبال شکست می آید. من قبل از اینکه بالاخره دوچرخه سواری را یاد بگیرم قبلش بارها زمین خوردم. هرگز گلف بازی را ندیدم که تا به حال توپی را هدر نداده باشد.
هرگز افراد عاشقی را ندیدم مگر اینکه قلبشان حداقل یک بار شکسته باشد و هرگز پولداری را ندیدم که هیچ وقت پولی از دست نداده باشد. پس دلیل این که چرا بسیاری از افراد موفقیت مالی کسب نکرده‌اند این است که درد از دست دادن پول برای آنها بسیار بیشتر از لذت بردن از ثروت است. یک ضرب‌المثل دیگر تگزاسی میگوید همه میخواهند به بهشت بروند اما هیچ کس دوست ندارد بمیرد. خیلی از افراد آرزو دارند که پولدار شوند اما از امکان از دست دادن پول واهمه دارند، بنابراین هیچ وقت پولدار نمیشوند. پدر پولدار داستان مسافرت‌های خود را به تگزاس برای من و مایک تعریف می‌کرد و می‌گفت اگر واقعاً می‌خواهید دیدگاه مواجه درست با خطر، ضرر و شکست را یاد بگیرید، به سن آنتونیو بروید و از آلامو بازدید کنید. آلامو داستانی در مورد افراد شجاعی است که با وجود آنکه می‌دانستند هیچ شانسی در برابر حملات دشمنان نداشتند، اما تصمیم گرفتند بجنگند. آنها تصمیم گرفتند به جای تسلیم شدن بمیرند. اگرچه این داستان از نظر نظامی شکست تراژیک و بزرگی محسوب می شود، اما داستانی الهام بخش است که ارزش دانستن دارد. تگزاسی ها به زبان خودمانی شکست خوردند و باختند. پس تگزاسی ها چگونه با شکست روبرو می شوند؟ در این جور مواقع آنها هنوز هم فریاد می زنند آلامو را یادتان باشد. من و مایک این داستان را بارها شنیده بودیم. پدر پولدار هر وقت در شرف انجام دادن معامله‌ای بزرگ بود و عصبی میشد این داستان را تعریف میکرد. همیشه وقتی همه تلاشش را به کار گرفته بود و به بنبست خورده بود این داستان را تعریف میکرد. هر وقت میترسید اشتباه کند یا پولش را از دست بدهد این داستان را تعریف میکرد. این داستان به او نیرو میداد زیرا یادش میانداخت که همیشه میتواند شکست مالی را به پیروزی تبدیل کند. من میدانستم که شکست صرفاً او را قوی‌تر و باهوشتر میکند. این تازه همه ماجرا نبود. وی اصلاً دوست داشت که ضرر کند. او خودش را میشناخت و میدانست چگونه باید با ضرر و زیان کنار بیاید. وی ضرر و زیان را میپذیرفت و آن را تبدیل به پیروزی میکرد. همین بود که عامل موفقیت او و باخت دیگران بود. اینطوری وی شجاعت عبور کردن از محلهایی را که دیگران پشتش متوقف میشدند پیدا میکرد. وی می گفت به خاطر همین است که من تگزاسی ها را دوست دارم. آنها شکست بزرگشان را تبدیل به جاذبه توریستی کردند که سالانه میلیون ها دلار برایشان به ارمغان می آورد. اما احتمالاً با ارزشترین چیزهایی که من از وی شنیدم به این شرح است: تگزاسی ها روی شکست هایشان را ماستمالی نمی کنند بلکه از آنها الهام میگیرند. آنها شکستشان را میپذیرند و کاری میکنند که دیگران برایشان هورا بکشند. شکست به تگزاسی ها انگیزه میدهد تا برنده بشوند، اما آن فرمول برای همه آنهایی که بخواهند بروند کاربرد دارد. همانطور که گفتم زمین خوردنم از روی دوچرخه بخشی از دوچرخه سواری یاد گرفتنم بود. من یادم می آید که زمین خوردنها صرفاً سبب می شد در راه یادگیری دوچرخه سواری مصمم‌تر بشوم، نه برعکس. قبلا هم گفتم که هرگز با گلف بازی ملاقات نکردم که تا به حال توپی را هدر نداده باشد. کسانی که میخواهند گلف بازی واقعی باشند برایشان هدر دادن یک توپ یا باختن در یک تورنمنت فقط عاملی است که تشویقشان میکنند تا بهتر باشند. بیشتر تمرین و مطالعه کنید. به این ترتیب آنها بهتر می شوند. برای برندگان باختن منبع الهام است و برای بازندگان مغلوب کننده است. جان دی راکفلر
گفته است همیشه سعی می کنم هر مصیبتی را به یک فرصت تبدیل کنم. من که یک ژاپنی آمریکایی هستم می توانم این را بگویم که برخلاف نظر عده بسیاری که اعتقاد دارند پولها در بر 3 نتیجه اشتباه آمریکایی ها بوده است، من معتقدم این حمله اشتباه ژاپنی ها بود. در فیلم تورا تورا تام یک آدمیرال محزون ژاپنی را نشان میداد که به زیر دستانش که برای سلامتی او میکشند میگوید من از این متاسفم که ما غول خفته ای را بیدار کردیم. بعد از این جریان پرل هارپر یادتان باشد تبدیل به شعار گروه‌های مختلف شد. عبرت گرفتن از این جریان باعث شد یکی از بزرگترین شکست‌های آمریکا به عاملی برای موفقیت تبدیل شود. این شکست بزرگ به آمریکا قدرت داد و پس از آن خیلی سریع تبدیل به قدرتی در سطح جهان شد. شکست به برندگان انگیزه می دهد و بازنده ها را مغلوب می کند. این بزرگترین راز برنده هاست که بازنده ها نمی دانند. بزرگترین راز آن است که شکست برای آنها مقدمه پیروزی است. بنابراین آنها از باختن نمی ترسند. باز هم نقل قول فرنتارکتون را تکرار می کنم. برنده شدن یعنی ترسی از باختن نداشتن. افرادی مانند او از باخت نمی ترسند زیرا خودشان را می شناسند. آنها از باختن متنفرند و می دانند باخت صرفاً به آنها انگیزه می دهد تا بهتر عمل کنند. بین متنفر بودن از باخت و ترسیدن از آن تفاوت زیادی هست. بسیاری از افراد آنقدر از امکان از دست دادن پول می ترسند که دست آخر هم پولشان را از دست می دهند. آنها سر یک پنی ورشکست می شوند. از نظر مالی زندگیشان را محتاطانه و جمع جور پیش می برند. آنها ممکن است ماشین و خانه بزرگ بخرند اما سرمایه گذاری بزرگی انجام نمی دهند. دلیل اصلی این که 90% از جمعیت دچار مشکل هستند این است که آنها طوری بازی نمی کنند که ببرند بلکه برعکس. آنها سراغ برنامه ریز مالی یا حسابدار یا کارگزار سهام می روند و اوراق بهادار تعدیل شده می خرند. مقدار عمده پول نقدشان را به خرید گواهی سپرده و تهیه اوراق قرضه کم بازده اختصاص می دهند یا آن را در شرکت‌های سرمایه گذاری می خوابانند که بدین وسیله بتوانند آن را در میان مجموعی از این شرکت‌ها برای خرید و فروش استفاده کنند و چند تا سهام فردی هم می خرند. این نوع سرمایه گذاری گرچه امن و معقولانه است اما صاحبش را برنده نمی کند. این نوع سرمایه گذاری را کسی انجام می دهد که برای ضرر نکردن بازی می. در پایان از شما دوستان عزیزم می خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.